دوستان درود، وقتتون بخیر. داستان یا افسانه‌ای که میخوام براتون نقل کنم داستان شیر پیر هست که واقعا یک داستان آموزنده هست. امیدوارم که برای شما مفید باشه. روزی روزگاری شیری بود در یک جنگل بزرگ که وقتی قررش او در فضا میپیچید همه جانوران از ترس پشتشان میلرزید و از سر راه او به گوشه‌ای میرفتند یا در سوراخی میخزیدند تا از گزند چنگ و دندان سلطان جنگل در امان بمانند. هر وقت که آن شیر درنده گرسنه نبود با متانت و صلابت در میان درختان جنگل راه میرفت و حیوانات آن حدود از دور به یالهای بلند و جثه بزرگ او نگاه میکردند و به خود میبالیدند که چنین سلطان با هیبت و حشمتی دارند، اما در عین حال از نزدیک شدن به او پرهیز میکردند، چون می‌ترسیدند که سلطان ناگهان غضبناک شود و با چنگ و دندان هر که را سر راه خود ببیند تکه پاره کند. و همه می‌دانستند که آن شیر نر وقتی گرسنه شود زمام عقل و متانت را از دست می‌دهد و به دوست و دشمن رحم نمی‌کند و هیچ کس حریفش نمی‌شود. سالهای سال این شیر با صلابت و پرقدرت سلطان بیرقیب آن جنگل بزرگ بود و همه جانوران سروری و سرکردگی او را قبول کرده بودند و حتی اگر این شیر قوی پنجه در یک روز 5 یا 6 حیوان ضعیفتر از خود را می‌کشت و می‌خورد، هیچ کس نفسش در نمی‌آمد و اعتراضی نمی‌کرد. این وضع در آن جنگل بزرگ ادامه داشت تا اینکه آن سلطان بیرقیب هم مانند همه موجودات عالم پس از گذشت سالها شور و نیروی جوانی خود را از دست داد. دندانهایش ریخت، تیزی و تندی چنگهایش از دست رفت و پیر و فرسوده شد و قررش هولناک او که روزی در فضا میپیچید و پشت همه جانوران را به لرزه در میآورد به ناله و فریاد حیوان مفلوک و درمانده‌ای تبدیل شد و سلطان پیر کم کم از تاخت و تازهای هولانگیز و خونبارش دست برداشت و بیشتر اوقاتش را در گوشه‌ای زیر درختان می‌آرمید و خمیازه می‌کشید. جانوران جنگل دیگر از او ترس و واهمه نداشتند و به او اعتنا نمی‌کردند و از 2 قدمی او می‌گذشتند و به او نیم نگاهی نمی‌انداختند. شیر پیر حتی از شکار یک خرگوش عاجز بود و گاهی در تاریکی شب و دور از چشم دیگران در حاشیه جنگل پرسه می‌زد و با کفتارها هم کاسه می‌شد و نیم خورده شکار گرگ و پلنگ و ببر را می‌خورد و شکم گرسنه را سیر می‌کرد و دوباره به گوشه امن خود باز می‌گشت و دراز می‌کشید و در رویای روزگار گذشته فرو می‌رفت. کم کم کار او به جایی رسید که موشها دور و بر او میپلکیدند و از سر گردن او بالا میرفتند و یالهای بلند او را به بازی میگرفتند و بر پشت او میدویدند و به جنگ و ستیز میپرداختند. شیر پیر از دست موشها به عذاب آمده بود و هرچه میغرید و یال و دم خود را تکان میداد و ادا و اصول در میآورد فایده نداشت. موشها میدان خوبی برای جنب و جوش و تاخت و تاز پیدا کرده بودند و حاضر نبودند به جای دیگری بروند. شیر پیر که روزگاری زهره قوی ترین جانوران جنگل را از ترس آب می کرد، حالا از پس چند موش ریزه میزه بر نمی آمد و نمی دانست از دست آنها چه کند و به کجا پناه ببرد. تا آنکه روزی از روزها گرگی که از دوستان قدیم او بود به سراغش آمد و جویای حال او شد. شیر داستان موشها را برای او نقل کرد و از او کمک خواست. گرگ به شیر گفت که تنها چاره آن است که از گربه کمک بگیریم. من گربه ای را می شناسم که در گرفتن موشها استاد است و با یک حمله 100 موش را فراری می دهد. شیر از گرگ خواست که گربه را نزد او بفرستد و گربه روز بعد نزد شیر پیر آمد
و به چشم خود دید که موشها چه بلایی سر او میآورند و شیر چگونه میغرد و مینالد و موشها بر پشت او به بازی گرگم به هوا مشغولند. گربه برای آنکه مهارت و استادی خود را نشان بدهد با یک حمله برق‌آسا چند موش را گرفت و تکه پاره کرد و بقیه موشها پا به فرار گذاشتند و در سوراخ خزیدند. شیر پیر که بعد از مدتها از دست تاخت تاز موشها خلاص شده بود نفس راحتی کشید و از گربه جوان و چابک تشکر کرد و مقام مشاور عالی خود را به او بخشید و در عوض از او خواست که در کنارش بماند و در دفع موشها به او کمک کند. گربه این پیشنهاد را قبول کرد و از آن پس بیشتر اوقاتش را در کنار شیر پیر می‌گذراند و گاهی از او مرخصی می‌گرفت و نزد گربه‌ها و جانوران دیگر می‌رفت و برای آنها شرح می‌داد که مشاور مخصوص شیر شده است و سلطان پیر حتی درباره خور و خوابش از او راهنمایی می‌خواهد و با او در همه امور مشورت می‌کند. با به این حساب دوستی شیر پیر و گربه جوان برای هر دو پرفایده بود. شیر از دست موشهای مزاحم آسوده شده بود و گربه به مقام و عنوان دلخواهش رسیده بود. و این بحث سالهای و سالها ادامه داشت تا اینکه گربه پیر شد و دندانهایش ریخت و چنگالهایش فرسوده شد. چابکی و مهارتش را در گرفتن موشها از دست داد و موشهای تیزهوش وقتی به این راز پی بردند ترسشان ریخت، از سوراخ‌ها بیرون آمدند و به سراغ شیر پیر رفتند و دوباره یال و دم او را به بازی گرفتند و بر پشت او گرگم به هوا را شروع کردند. شیر پیر که زورش به موشها نمی رسید رو به گربه پیر کرد و فریاد کشید که این چه وضعی است؟ اگر زورت به موشها نمیرسد پس اینجا چه کار میکنی؟ من مشاور مخصوص بی عرض و بی لیاقت نمیخواهم. گربه پیر که میترسید مقام مشاور عالی را دست بدهد از شیر 1 ساعت مهلت خواست و به حاشیه جنگل رفت و یکی از بچه‌هایش را که گربه سفیدی بود نزد شیر آورد. گربه سفید با یک حمله برق‌آسا چند موش را تکه پاره کرد. بقیه موشها پا به فرار گذاشتند و به سوراخ خزیدند. شیر که خیالش از بابت موشها آسوده شده بود نفسی به راحتی کشید و به گربه سفید گفت از این به بعد مشاور مخصوص من تو هستی و این گربه پیر و بی لیاقت را از مقام خود خلع می کنم. گربه پیر هرچه که اصرار التماس کرد از شیر پیر خواست که آبرویش را نریزد و او را از مقام مشاورت خلع نکند فایده نداشت و حتی کار به جایی رسید که شیر پیر غضبناک شد و سر او فریاد کشید که زودتر از اینجا برو وگرنه تو را تکه پاره می کنم. گربه پیر بان که می دانست شیر پیر توان تکه پاره کردن او را ندارد چنان از قد ناشناسی او دل شکسته شد که از او دور شد و گربه سفید را صدا زد و برای او داستان خود را شرح داد و گفت بچه عزیز من، حساب کار خود را بکن که من سالها در خدمت این شیر پیر بودم و شب و روز در کنارش بیدار و گوش به زنگ بودم تا مبادا موشها اذیتش کنند و آرامش او را در هم بریزند. اما حالا که من پیر شدم و دیگر توان خدمت ندارم به چشم خود دیدی که با چه خاری و خفتی بیرونم انداخت. یقین دارم اگر تا چند سال دیگر زنده بماند و تو به پیری برسی همین خاری و خفت در انتظار تو خواهد بود. گربه سفید فکری کرد و به دنبال او به راه افتاد و هر دو از کمینگاه شیر پیر دور شدند و هرچه شیر پیر ناله کرد و فریاد کشید آنها را صدا زد هیچ کدام به او جواب ندادند و به حاشیه جنگل رفتند و موشها که خیالشان از بابت گربه ها آسوده شده بود یک آن شیر پیر را به حال خودش نمیگذاشتند. از سر و کول او بالا می رفتند و یال و دم او را به بازی می گرفتند و بر پشت او گرگم به هوا بازی می کردند و شیر پیر عاجز و درمانده شده بود و نمی دانست با آنها چه کند. قصه ما به سر رسید. امیدواریم که قصه های شما هم به سر برسد. حق یارتان.